بسم الله الرحمن الرحیم. هموطنان عزیزم، السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. خدا کنه کلتون جور و صحتمند باشین. قسمی که براتون وعده کرده بودم که نسبت مصروفیت هایی که دارم ویدیوها رو ادامه میتم. از طریق این ویدیوها سلام علیک، درس، کل گپا ادامه پیدا میکنه. بخیر دیگه. امروز بخیر لکچر وقت پیدا کردم که سر لکچر دوم کار کنم. در لکچر اول بر ارتباط موضوعات ابتدایی صحبت کردیم ما شما و هدف اساسی ما بر ارتباط CCNA بود. درست است؟ حال بخیر خوبی دیگه مطابق امو اسکیجول یا تقسیم اوقات خود سیسکو درسای خود بخیر ما شما آغاز میکنیم. در قسمی که ما شما در سیسکو سرتیفیکیشن رو وقتی که ما شما دیدیم اینجا سیسکو سرتیفیکیشن صحیح. CCNA ما شما دیدیم که سیسکو میگه که دو کتاب داشت 200 125 105 یا ای که یک کتاب یک جایی بدل خودتان است. خب ما چی کردیم؟ کتاب ها را از pdfdrive.com دانلود کردیم که ما کتاباش باز کردیم. اینا کتابی که ما شروع میکنیم بخیر دو کتابی که داریم 100 105 و 200 105 است. ببین که کتاب خود بخیر اینجا ببینیم. قسمی که شما میبینین 100 105 و این دیگه شما است در پولویش 200 105 است. بخیر ما شما چی میکنیم؟ آغاز میکنیم. قسمی که شما اینجا ببینین کتاب اولی که ما شما آغاز میکنیم 105 است که نویسنده ازی است وندل اودم و ما شما گفته بودیم که باید کتاب بخونیم چرا که یک بحر از معلومات در کتاب میباشه. خب در قدم نخست شما با بفهمین که امی استادتان کمک گوگل موگل کنین ببین که کی است کی نیست. ما فکر میکنم عکس من اینجا گرفتم. یا alright. So کتاب رو بخیر آغاز میکنیم. اینی است آقای وندل آدم که بسیار کتابای زیاد نوشته کرده برای سیسکو CCIE است و از CCIE بسیار سابقه است. 1624 1624 CCIE است یادم. و اینجا اگه من سرچ کردم این کتابایی است که نوشته کرده یادم. بسیار آدمه که بسیار فعال و کتاب سیسکو را که نوشته کرده بفهمین که آدم خرد نیست. خب میم کورس کانتنت چیز میبینیم. کورس کانتنت یا محتویات کتاب میبینیم. از کتاب اول خود که ما شما آغاز میکنیم ما بازم توقع داریم که ویدیوهای گذشته ما شما دیده باشین لیکن بسیار موضوعات تغییر کرده و زیاد شده نو شده. دیگه میم سعی میکنیم که این کتابه که ما کس نوشته است که 1266 صفحه است. آل نه او و نو not like that brothers باید درس بخونیم. بیاین شروع میکنیم بخیر ببینیم که دی کدام موضوعات کاور کردن. اول قسمت اول از که میم بیایم راجع به نویسنده خود یک کمکی ما کتاب دیگه یک جای میخونیم. اول میگه که وندل اودم CCIE number 1624 emeritus has been نباگن چه رقمی. کسایی که بر 10 سال CCIE خود نگاه کردن میتونه CCIE فعال میباشه. باز او emeritus که است او وقت او را میخره او emeritus که وقت میشه باز هیچ وقت expire نمیشه. می سرتیفیکیشنش که برای همیشه میمونه emeritus را میگن. خب در سال 1901 آدم کار خود شروع کرده و بسیار کتاب را نوشته کرده. بسیار آدم لایق است. تکنیکال ریویورش کس آدمس است. ایره کار نداریم لیکن دیگه نویسنده دیگه کسشون کار کرده یا هم CCIE است. سو تقدیم کرده برگشتی که تقدیم کرده کار از دیگه است. گفته زحمت جات کشیدیم. Very good. So here we go brothers. Networking fundamentals part 1 ما که است اساسات نتورک است که چپتر اول introduction to TCP/IP networking است. ویدیو را سعی کنین براتون آسان میشه. chapter 2 fundamentals of ethernet LANs. chapter 3 fundamentals of WANs. بخیر LANs و WANs که پا کتاب میبینیم مطابق کتاب سعی میکنیم چی گپ است چیزی که مس شده باشه یا نباشه بخیر زویزی کاور میکنیم. دیگه تو فکر کنین که بخیر ما در سال در خود امریکا میخوانیم یعنی خوب کاور میکنیم ان شاء الله. fundamentals of IPv4 addressing and routing اساسات IPv4 در ویدیو سعی کنین خوب تشریح شده براتون. fundamental of TCP/IP transport and applications ایره میبینیم و در پارت 2 که هست implementing basic ethernet LANs using the common line interface. از common line شروع میکنیم معرفیش است چه رقم استفاده کنیم از سویچ را طریقه پای خود. Analyzing Ethernet LAN switching, configuring basic switch management, configuring switch interfaces. ای است که در پارت 2 میخوانیم در چپتر 9 بخیر. در پارت 3 که است Ethernet LANs design, VLANs and troubleshooting. میبینیم موضوعات دیزاین میبینیم اضافه شده که Ethernet LAN چه رقم دیزاین میشه و implementation تطبیق virtual LAN یا VLAN است و trouble shootingش است. بعدا بخیر میریم در پارت بعدی میریم که پارت بعدی ما و شما خوب پارت است.
من چیزی رو میبولم که نمیافم. خب اینجا رسیدیم. سویچ اینترفیسز اینجا دیدیم ما شما. در پارت بعدی میبینیم IPv4 subnetting است. Analyzing classical IPv4 networks, analyzing subnet mask, analyzing existing subnets. فقط یک دفعه مرور که مختصر میکنیم، باز با جان هر کدامش دیگه بخیر میریم. خب در پارت بعدی خود که پارت پنجم خود میبینیم نشته است که operating Cisco routers, configuring IPv4 addresses and static routes, learning IPv4 routes in rep version 2, DCP and IP networking on hosts. و پارت بعدی ما subnet designs, variable length subnets VLSM است که ویدیوش است، IPv4 troubleshooting tools, troubleshooting IPv4 چه رقمی گپا کور است و access control list و network address translation است که اینجا کور میشه بخیر. و بعد از بخیر IPv6 دوباره شروع میکنیم. fundamentals of IPv6 addressing و subnettingش هم میخوانیم ما شما. implementing IPv6 addressing on routers, implementing IPv6 چه رقمی on hosts and implementing IPv6 دو چون چیزی نیست که ما شما کور نکنیم دیگه، هم تو ادوانس هم تو مقبول. چون اینجا ویدیو هست وقت داشته باش دیده میتونین دیگه. ما تا که میتونم کلش تشریح میکنم واضح میسازم تا که اینجا هر جایی که باشین بخیر CCNA هم تو پروفشنال بخیر بخونین که CCNP و CCNA CCNP و CCIE های جعلی پیشتان بخیر که بیا بفهمین که گپ دیگه گپ است. Network device management, device management protocols, device security features. چی گپ های جالب از این کتاب. چپتر چند رسیده اینجا؟ چپتر 33 34 بخیر. چپتر 35 که است managing iOS files, iOS license management. و بخیر ای ما ختم میشه کتاب ما. این کتاب که ما است باز اپندکس است و پرکتیس اگزام های گپاست دیگه بخیر. اینی هم کورس کانتنت هر چپتر است که بخیر داخل از این میشیم و موضوعات مهمش میبینیم. بعضی بخیر در کتاب دوم میریم. در کتاب دوم ما شما میبینیم که بسیار موضوعات عملی زیادتر است، تکنولوژی زیادتر کور شده، اساسات کمتر است که هم 205 است که ایران هم وندل اورم چی کرده؟ نوشته کرده، زحمت کشیده. سیسکو پرس کتاب خود سیسکوس. خب سکات هم کارش کار کرده. 5 یا همراهش همکاری کرده. contributing author است. Okay, very good. Let's see the course contents for this one. ببین که محتوا چه بخیر ببینیم. خب دی چی داریم ما شما؟ دیگه میبینیم که بخیر کل گپای عملی است در کتاب دو. کتاب دوی ما بخیر که میگیم ایترنت لانز. در بخش لان میبینیم که implementing Ethernet virtual LANs VLAN implementationش است. spanning tree است. spanning tree protocol implementation است. LAN troubleshooting است. VLAN trunking protocol miscellaneous LAN topics. و در پارت دوی ما که است understanding OSPF concepts implement. کسی در فیسبوک نوشته کرد که استاد یا GRP را کور کو OSPF را کور کو. چیزی که در کتاب است مشکل بسیار اعلایش بخیر کور میکنیم. Understanding OSPF concepts, implementing OSPF for IPv4 از کسایی که درس تدریس میکنن کورس و غیره. اگر این ویدیو را ما بخیر جور میکنیم خدا کنه که از پیش ما خفه نشن. Implementing EIGRP for IPv4 هم میبینیم، troubleshootingش هم میبینیم. external BGP هم اینجا داریم. great تغییرات جاد آمده. implementing external BGP بسیار گپ خوب است. این پروتکل BGP وقت نبود در CCNA فعلا اضافه شد. great. در بخش wide area network بسیار گپای نو جالب است. implementing point to point ones گپا خوب بود لیکن private ones with Ethernet and MPLS. این MPLS اینجا اضافه شده و اینترنت VPN private ones و اینترنت VPN. چند چپترک بسیار جالب و مزه‌دار اضافه شده. پارت بعدی رو میبینیم basic IPv4 access control list, advanced IPv4 access control list و quality of service بسیار جالب است. و میریم بخیر به پارت بعدی. In IPv4 routing and troubleshooting, we're gonna do IPv4 routing in LAN and implementation of HSRP for first hop routing. implementing از یک است implementationش بسیار جالب است. HSRP بسیار بدت بخوره است. troubleshootingش هم از گپ خوب است. میریم باز بخیر طرف IPv6 routing, operation, troubleshooting and implementation چی است؟ implementation of OSPF for IPv6 است. اوکی OSPF برای IPv6 رن میکنیم یا GRP برای IPv6 رن میکنیم. IPv6 access control list یعنی واقعا که ای CCNA که فعلا CCNA است اگر درست دست داده شود کور شود مثل CCNP سابق است. بسیار محتویات کافی و بدت بخور داره. واو
نتورک منیجمنت اضافه شده، کلاود کامپیوتینگ یک چیز جدید است، کانسپت کلاود زیاد شنیدید که اضافه شده و SDN که بسیار زیاد موثر است اضافه شده. ایران بخیر کلش میبینیم، این بسیار شکر گپای بسیار جدید اضافه شده و that takes us to the end of this book. ما را به ختم کتاب میرسونم. بسیار گپ خوب. پیش از اینکه نال بخیر شروع کنیم آغاز کنیم باید به سایت سیسکو بریم چند چیز هم شما ببینیم. درست؟ موضوع اول که ما میخوایم براتون بگوییم در قدم نخست که باید این عادت پیدا کنین، کسایی که در فیلد آیتی مخصوصا میاین بدون گوگل، بدون جستجو کردن، بدون ریسرچ کردن کارشان پیش نمیره. یادتان باشه اگه یک سوال داشتین حتما گوگل کنین ببینید. و دومی که در این کار ما شما است که در سایت سیسکو همیشه وقت به وقت شما مراجعه کنین که بسیار گپای نو است. در سایت سیسکو گپایی که میخوایم اول براتون بگوییم اونجا میریم، بعد از اون چی میکنیم ما شما چند چیز امروز کاور میکنیم. در سایت سیسکو گپای مهم اول براتون میگم که باید متوجه شین ببینید. بعد از اون برتباط از این گپ است که چه رقم پرکتیس خدا کنیم. این موضوع GNS3 و GNS گپا بسیار کهنه شده، وب آی او یو آمده، بعد از اون EVE آمده، ورل داره ما شما سولوشن دیگه از خود سیسکو آمده. خب کلش بخیر میبینیم و بعد از اون بخیر به طرف درس اول خود که عملی باشه میریم بخیر. خب موضوعی که مهم است چی است؟ اول خود وبسایت سیسکو میریم cisco.com. چی را سرچ کردیم؟ اوکی cisco.com. اوکی دیزاین جر وقت فرق میکنه. خب در اینجا موضوعی که است میخوایم شما رو حتما ببینین به دردتان میخورم. در شما سعی کنین نوشته است که design guides, learning center, career certifications, software downloads, Cisco community, tech support cases. اگر امیاد دیزاین بعدی وبسایت اینجا نبود سرچ کرده میتونین برساتش. اول میایم سر موضوع دیزاین گایدز. دیزاین گایدز یک چیز سیسکو داره به نام CVD میگن. کسایی که مسلکی است کلشی بلد است. CVD چی مهمه؟ سیسکو validated design guide. اگه یک نفر خودت میگه که بیا که یک نتورک جور میکنیم که وایرلس و وایرد میکس باشه، کامپس لان است، یک نتورک دیزاین میکنیم کار میکنیم، برای خودت دفعه اول مشکل است نمیفهمی که کدام مدل دیوایس در کجا استفاده کنی، چی بانی، چی استفاده کنی، چی نکنی، نبوگه چی رقم دیزاین خودت بکنی. مثلا یک نفر بگه که کار چوب یاد بگیری لیکن بگه که یک انواری دیزاین کو. دیزاین یک چیزی است که کمک متفاوت است و کمک تجربه بیشتر کار داره. از خود سیسکو میگه وقت زیاد ضایع نکنیم، ما دیزاین های تایید شدگی داریم که نفرای اکسپرت، نفرای متخصص او را تایید کرده، خوبی و خرابیش کلش معلوم است. اینی مثال است که مشکلتون حل میشه. این حال من در کجا آمدم؟ من در اینجا کلیک کردم گفتم دیزاین گایدز باز کردم، در اینجا است دیزاین زون. صحیح؟ در اینجا ما شما سوال میکنیم که نوشته کرده فایدهش چی است؟ ریلایبل است، قابل اعتماد است، کدام نفر غیر مسلکی را سرچ کار نکرده، ثابت شدگی است، ریسک احتمال خطرش کم است. درست است؟ و کامپریهنسیو است، بسیار وسیع است، همه جانبه است. خب و اینجا بعضی سپورت رو ذکر کرده. این حال که شما چی دیزاین میکنید؟ به طور مثال SD access design، SD access deployment چی رقمی. مثلا ما اینجا یک میگیم که بیاین که ما مثلا میخوایم که یک کامپس وایرد و وایرلس لان جور کنیم. به طور مثال برای ما گفته میشه که پانتون کابل تمام پهنزایش باید وصل کنیم. درست است؟ این حال اینم یک پانتونه که یک نتورک که ما کامپس لان میگیم. این حال هم وایرد است، هم لاین دار است، هم بی لاین است. مثلا اینجا میبینیم. صحیح؟ دیگه اینجا بسیار بخشای هر بخش اینجا است، کل چیزا اینجا است. این IPv6 است به طور مثال. صحیح؟ تمام بخشای اینجا میبینید کلش است. خب در این مثال خود ما چی میکنیم؟ میگیم که بیا ما میخوایم که کامپس وایرد و وایرلس لان باز کنیم. Design zone for campus wired and wireless LAN. این حال این دیزاین گاید که است اینجا ما شما سعی میکنیم که 1.9 MB است. ما یک دانلود کردم میگم یک دانلود کنین برای من. دانلود کنم. تا که دانلود کنه سعی میکنیم که اینجا لیست است. بسیار ما که در کدام تاریخی دیزاین ها جور شده. Software Defined Access Deployment Guide, right? CVD Solution 1.2 in October 2018. امین رقم لیست ما شدیم Campus LAN and Wireless LAN Design Guides January 2018 and EasyQoS Solution Design Guide و غیره. در این مثال خود ما شما چیزی که کار داریم Campus LAN and Wireless LAN Design Guide است که اینجا بازش کردیم. صحیح؟ Let's have it here. نه بخیر باز شد. این حاله سیسکو والدی دیزاین ما شما رو میبینیم جنوری 2018 اپدیت شده.
اینا اگر یادتون باشه ما وقت براتون گفتم که اکسس لیر، دیستریبیوشن لیر، کور لیر، اکسس لیر 2950 2960 اون مدل‌ها کنه شد رفت اشترای خود مدل‌های نه آمده. اینا سیسکو میگه که شما کدام مدل را شما در کجا به چی خاطر استفاده کنین. این سعی کنین که مکمل کورس کانتنتش هست اینجا. کل کتاب CCNA تان یک طرف اینی ولی دیزاین یک گپ بسیار مهم است که باید بلد باشین و این باید بخوانین شما استفاده کنین پیش رفتین بخیر. Okay, so he's talking about campus LAN and wireless LAN design guys. High density large campus design, medium density campus design, small side campus. فرق میکنه. این نتورک تان خرده است، متوسط است، کلان است. صحیح؟ سر فاندامنتالز باز داشتیم که hierarchical design model، access layer تان باید چی باشه؟ distribution باید چی باشه؟ core layer باید چی باشه؟ campus wide network design option. با وایرلس بحث کرده که در وایرلس کدام گپا باید باشه. متوجه هستین؟ مثلا ما شروع میکنیم میگیم بیاین که بریم بخیر و let's say ما نتورک کلان داریم های دنسیتی. صحیح؟ در های دنسیتی میگه شما چی کنین؟ میگه شما در کورتون که است این مدل ها رو شما استفاده کنین. نکسس 7700 استفاده کنین، شما کاتلس 6800 استفاده کنین، سوپروایزر 60 باشه و غیره و غیره. و اینجا کمپس وایر دیستریبیوشن وایر اکسس سکند تشریح کرده براتون که اینی کورس وچ اینی خصوصیت داره وی اس اس سپورت میکنه. در این دیستریبیوشن اینی استفاده کنین، اینی کمال داره. در اکسس لیر که از 2960 x استفاده کنین، 2960 xr استفاده کنین. صحیح است؟ در بکای چی؟ در سگینج نشته کرده که ای انترپرایز کلاس بیس فاوندیشن نتورک ابیلیتیز ای فیچرهای بیسیک است. سگی پیش که میریم این ادوانس چی است؟ اینا ادوانس چی است که اگر این رقم شما نتورک کلانتر دارین شما باز چی کنید؟ واسش 9300 استفاده کنید. صحیح است؟ اگر میشن کریتیکال است میخواین که لیتست است باز چی کنین 9300 سیریز استکبل سویچز اور سیسکو کارت 9400 استفاده کنین. سعی کنین در کورتون اینی مدل استفاده کنین. اگر متوسط در یک کلان است اینی پس کلش برای شما تشریح کرده و آل بر دیزاین وقتی که براتون تشریح کرده شما سعی که ایناله سر دیزاینش گپ زده که در سمال نتورک سمال سایت که است اینی مدل را شما استفاده کنین در اکسس تان. صحیح در کل شما براتون تشریح کرده خلاصش. اول آل چی که میم طریقه ای که چی رقم شما وصل میکنین اگه چی را کانفیگر کنین چی میشه مکمل براتون گفته. خوبیاش چی است، خرابیاش چی است. متوجه هستین؟ اکسس لیر مثلا این اکسس لیر است، اکسس پوینت است، مردم که از وایرلس کانکت شده. صحیح است؟ این تلپرزنس است، ویدیو کانفرنسینگ است، آی پی فون است، یوزر است. اینجا اینال گپای ازی کلش تشریح کرده که بعد انتو اینال اکسس لیر کدام سوچ را گفته استفاده کرده میتونید استفاده کنین که پرفرد است، یعنی توصیه شده بهتر است. سیسکو 9300 9400 2960x 2960xr و غیره. و در دیستریبیوشن شما اینی گپا در نظر بگیرید که اسکیلابیلیتی و ریدیوس کامپلکسیتی رقمی و دیگه تو تیر دیزاین است که اون سر دیزاینش بحث کرده. متوجه 3 تیر دیزاین است که مکمل کلش براتون نشان داده و گفته که در دیستریبیوشن لیر اینی مدل را استفاده کنین، در اون مدل را استفاده کنین. خوبی و خرابیش گفته، کنکتیویتیش گفته، کور لیر گفته. متوجه هستین؟ چه وقت از راوتر اینترفیس استفاده کنین، چه وقت از اکسس استفاده کنین. کلش تشریح کرده براتون که لیتست سولوشن ها چی هسته، اس دی ان در کجا است. اینا کمپس در وایرلس براتون گفته که در وایرلس در انفراستراکچر تون شما چی کار دارین، وایرلس کنترلر کار دارین، سیسکو لایت وید ای پیز کار دارین، پرایم انفراستراکچر کار دارین، موبیلیتی سرویس انجین کار دارین، سکی سی ام ایکس. اینا کل چیزا اینجا بسیار واضح است. مدلایش براتون گفته که چقدر کلاینت کدام مدل سپورت میکنه، چقدر بندویت براتون میده. سویت ما نمیته شاگردای عزیز که اگر شما میخواین که واقعا بفهمین نتورک دیزاین کرده بتونین، کار کرده بتونین، باید شما نه تنها به کتاب اکتفا کنین، باید بیرون براین. لیکن خواهش من همیشه از شما این است که به طرف از این که اگزام سیسکو را گارانتی کرده کلیر کنین، سوالای نقل و دمس بخرین، بخوانین که سرتیفاید کلا خالیس. اینیگه به همیشه دیگه شما جلوگیری کنین. یک نفر انگلیسی یاد نداره، انگلیسی خود جور نمیکنه، میره میگه من سرتیفاید میشم. خیر انگلیسی تا جور کو، یاد بگی، بخوان، نالج علم واقعی به دست بیار، جو مطالعه کو، هیچ وقت بیکار نمیمونی. این سکن مکمل همه چیز براتون گفته. دیگه چی میخواین؟ هر کس همه گپ بفهم اکثر مردم ها پت میکنه. صحیح؟ دیگه باش کسی یاد نگیره. بنان everything is here. So این بحث ما چی بود؟ این بحث ما این بود به کتاب خود آغاز کنیم به نام CVD Cisco Validated Design Guides Designs. دیدیم که در قسمت خود سیسکو بود. CVD بسیار گپ مهم بود که را ما شما دیدیم. اینی بحث ما شما که در تمام بخش ها دیزاین سامپل و تشریح گپا کلی براتون موجود است. خب بحث دیگه ما شما سر چی بود؟ خواهی CVD بود. اینیش چی بود؟ یام CVD بود
کامپس لان وایرلس گاید. اوکی یا ما CVD است، ما پیشتر باز کردیم. اوکی ترینینگ و سرتیفیکیشن هم شما دیدیم که ترینینگ و سرتیفیکیشن دی بخش قبلا ما شما دیده بودیم. ترینینگ سرتیفیکیشن که کل کورسایی ذکر شده، کورسایی که نو میشه اینجا ذکر شده، نه کلاود است، نو NAVNP آمده، آیش نامده، به طور مثال سایبر سکیوریتی اپریشنز تنها CCNA آمده، NP و آیش نامده. اینجا شما سایل کنید، پرسان از کسی نکنید، خود سایت سیسکو برین مطالعه کنید ببینید. صحیح؟ خب اینجا شما سعی کنین که یک چند چیز دیگر رو میخواستم من براتون بگویم. سرتیفیکیشن ترکینگ سیستم بود. خب سرتیفیکیشن ترکینگ سیستم رو باز میکنیم. تشویش نکنین بخیر، به طرف کارهای عملی به کل بخشا بخیر میریم. خب امیجا باشتون که هستیم یک گپ مهم براتون نشان بدم. زمانی که شما CCIE بخیر میشین، CCIE رتن امتحان میتین، او وقت شما CCIE گفته نمیتونین که من CCIE هستم تا که لب کلیر نکنین. CCIE از CCIE رتن که است، از CCNP که بسیار آسان است، چرا گپای عملی دو نیست، به خاطر که امتحان عملیش کاملا جدا است. کلتون خبر دارید. سگ به طور مثال ما اینجا قبلا لاگین شدیم به اینجا، ویلکام اینجا وقت لاگین شدیم که اکانت خودم. اینا مثلا من فکر کنم که میخوایم براتون نشان بدم CCIE سکیوریتی میخوایم که CCIE سکیوریتی لبش امتحان بدم. به طور مثال اینجا میم سر سکیوریتی کلیک میکنم، ما وقت لب امتحان داده میتونیم که رتن امتحان داده باشم. صحیح؟ در اینجا میم در اینجا نوشته کرده که اسکیجول میکنی به خاطر رتن اگزام، میگم نموده دارم، میگه به خاطر چی اسکیجول میکنی، میگم اسکیجول اند پی فور لب CCIE سکیوریتی را میخوایم کلیر کنم. وقتی من اینجا کلیک میکنم سعی کنین که در اینجا امو داشبورد باز میشه، اکانتم باز میشه که در نشان میده که چه وقت CCIE تان اکسپایر میشه. مثلا بر من میگه که CCIE تو که ریسرتیفای شدی به خاطر از اینکه یک دفعه CCIE تو تاریخ 2017 سپتامبر پوره شده بود، تو اثر امتحان داری 2019. فعلا CCIE خودت که از در 15 سپتامبر 2019 اکسپایر میشه. اگر تو وقت یک CCIE نو دیگه بکنی یا یک امتحان رتن بتی خوب، در غیر از او اکسپایر میشه. ما میگیم بسیار خوب. این حال ما میخوایم که امتحان بدم، نه میخوایم CCIE امتحان بدم. میگه خودت CCIE سکیوریتی را پاس کردی، امتحان دادی، 892 گرفتی، لیکن سرویس پرووایدر را فیل کردی. ما میگیم که خب ما میخوایم که بوک لب بوک کنم. میگه خودت این راوتینگ سویچینگ که امتحان دادی دیگه میتونی سکیوریتی را فقط امتحان بدی. میگم چرا دگاش؟ میگه به خاطر که رتن اگزام دگار را ندادی، این CCIE سکیوریتی را خود امتحان دادی، رتنش از خود لبش میتونی. میگه لوکیشن انتخاب که در کجا میخوای امتحان بدی. این لوکیشن است که امتحان داده میتونیم. بنگلور است که لبش سلو است، بیجینگ است، بوگاتا، مثلا برزیل، دبی، چه رقمی. برای ما شما که است آسانش دبی است. این دبی میگیریم. بعد از بخیر دیت انتخاب میکنم. مثلا در فبروری میشه که اینجا کلیک میکنم یک سیت اویلیبل است، اینجا یک سیت اویلیبل است، میگم نه این طرف اینا ما میتونم که دی آخر تاریخ مثلا 18 اپریل یک سیت اویلیبل است، میگم 18 اپریل نکست. چه رقمی شده اینا این نکست بگویم. خلاصه پیش میره. این طریقه ازی است که شما چی میکنین، لبتون بوک میکنین، رزرو میکنین بر لب. و اینجا ما ویزا اینوایت داریم. در ویزا اینوایت که شما نوشته میکنین، معلوماتتان نوشته میکنین، خود به خود باز از طرف سیسکو انویتیشن درخواستنامه یا دعوتنامه و دبی داده میشه که آدم به خاطر امتحان خود میایه و ایره اجازه بدین و ویزا بدین. ویزا بسیار براتون کمک میکنه. خب اینو شما ببینید گپ سر چی بود؟ سر ویزا اینوایت بود. در ویزا اینوایت هم گفتیم که به ما نشان میده. اوکی آمدیم گپ دیگه که براتون بگیم که دیگه نشته کرده که نشان میده براتون پاس لب اگزامز. میگه دفعه اول در 15 سپتامبر 2015 راوتینگ سویچینگ امتحان دادی، ناکام شدی. باز در 27 اپریل 2015 صحیح خودت چی کردی؟ میگه امتحان دادی، باز نه در اول 27 اپریل 2015 امتحان دادی، ناکام شدی. و در 15 سپتامبر که باز امتحان دادی کامیاب شدی. باز این
پس کلیک میکنیم اینجا که باز شده. کانگراتولیشنز این ماشم CCIE نمبرته، سی کاندیدیت آیدی ته، سی لب است، سایت دبی چطور چنان. یک چیز بیشتر متوجه شده باشین که وقتی نویسنده را بر اعتبارش گپ زدیم گفت که اینی وندل اودم که است ای CCIE 1224 امریتس که نوشته بود نه میگه what is امریتس اگه مثلا نفهم بدین سکین اینجا است براتون واضح شود بخیر. بخیر شما هم CCIE شوین. اینجا سعی کنید که نوشته کرده purchase emeritus. ببین امو گپ است. میگه چی است؟ purchase emeritus چی معنا میده؟ میگه emeritus is a CCIE status available to CCIEs who have had their CCIE certification for 10 years or longer. So the status will give the long established CCIE another avenue to stay with رقمی without having to recertify. میگه یک دفعه که بخیر 10 سال CCIE تا نمونی که اکسپایر شوه باز تو میشه که امی امریتس بخری باز هیچ وقت اکسپایر نمیشه. تشویش اکسپایر شدن و امتحان دادن از بین میره که معلومات بیشتر در اینجا است. یعنی که من CCIE هستم 2015 تا بالا آل 2019 است. اگه نمیرم من 10 سال نگاه کنم 2025 میشه باز میشه که من ایره پرچیز کنم بخرم که هیچ وقت دیگه CCIE اکسپایر نشه تا صورتی که 10 سال نگاه کرده باشمش. پیمنت هیستوری مکمل پولی که تحویل کردی کل گپش نمیجا است. این دفعه اول این سکن $600 تحویل کرده بودم. یک دفعه بیچاره پشترای خود رفته. صحیح؟ اینوایس نمبر چوب سیستم یاد داره. هر وقت خواسته باشی اون اینوایست پیسه که تحویل کردی کل موضوعات است. خب احمد نوید عزیزی چه رقمی نوشته کرده که اینه نام به این کورس تحویل کرده بود رسیف که در کجا مچ من وایسش چطور چنان کل گپش دیگه ذکر است. خب هر صورتش میایم بخیر از این میگذریم و میایم سر موضوع. اوکی موضوع چی رسیده بودیم بخیر؟ موضوع CCIE سکیوریتی رو چی کنیم؟ لب اکزام چی کنیم؟ ایرام کار نداریم. ایرام گپ بعدی چی است؟ سافیر دانلود شاگردای عزیز وقتی که شما کدام راوتر سویچ هر مدل چیزی که دارین اگر iOS کار داشته باشین سافتورش کار داشته باشین اینجا دانلود کرده میتونین. و همچنین اینجا شما سپورت که داریم سپورت بسیار موضوعات مهم است. در سپورت تا داکیومنتیشن هاست. این به طور مثال سپورت ما آمدم میگه چی سپورت چی رو میخوای کل پروداکت ها هست. مثلا میگیم سپورت سویچ میخوایم. صحیح؟ از کدام مدلش میخوای؟ از این مدل 2960 سی سیریز میخوایم به طور مثال. صحیح؟ از چیش میخوای خودت اینجا اینا دیتا شیتش هست متوجه هستین؟ دیتا شیتش هست، ریلیز نوتش هست، سافتورش هست، کامنداش هست، همه چیز در اینجاست. یک کمک وقت بتین مگه زیاد وقت نمیگیرم که بسیاری شاگردا علاقمند چی هست؟ علاقمند عزیز که بخیر درسای عملی پیش بره. اینی سیسکو ترکینگ سیستم بود که در اینجا هم میتونیم لاگین شیم برامون معلومات بده هر جای خواسته باشیم سرتیفیکیت ما براش روان کنه که ما سرتیفاید هستیم چطور چنان است ریسورسز هست کل گپا هست. از او هم میگذاریم. بک سرچ چه کار نداریم فعلا ما شما. تکنولوژی سپورت یادتان باشه بیشتر در بخش کمیونیتی بودیم. در کمیونیتی این است که در یک بخش گفتگو میشه سوال جواب میشه. بسیار سوالای شما قبلا اونجا حل شدگی است. در بخش نتورکینگ نه قدر دیسکشن شده، در سکیوریتی نه قدر دیسکشن شده، وایرلس اند دیسکشن شده. میشه شما بخیر بیاین بسیار گپایی که به دردتان میخوره در قسمت دیسکشن و سوالایتان حل میشه اینجاست. alright میم سر موضوع دیوایس ها بعد از اون گپ ما رو اینجا خلاص میکنیم. continue brother continue دیوایس ها. مثلا ما در سایت ایجا میم در سایت سیسکو میم نشته میکنم میگم که let's do something نشته میکنم cisco.com و نشته میکنم switches. میخوایم ببینیم که کدام سویچ ها اکسس لیر است، دیستریبیوشن لیر است، کور لیر است، چند نوع سویچ هاست، مدول هاست. فقط یک شما یک کار میکنین که نشته میکنین سویچ به طور مثال. صحیح؟ اینجا میگه شما چی میخواین باش که اینجا باز شوه. اینجا ببینیم که سیسکو سویچز که کدام مدل ها سویچ ها فعلا است. این موضوعاتی که در ویدیو قبلی براتون گفته بودم او کو نشده دیگه. دیتا سنتر سویچ کار دارین یا انترپرایز سویچ کار دارین این شما بگوین به چی کار دارین. بلند اکسس سویچ ها هست فعلا این مدل ها هستن 2960 3850 این رقمی ها 9 هست کاتالیست 9200 9400 دیگهش که لند دیجیتال بیلدینگ سویچز
بسیار به خورد سوچکای که هسته اینجا سعی کنین که نه 2960 ال است 3560 CX است LAN Core and Distribution Switches اینی سویچ هاست نکسس سویچ هاست هر کدام خواسته باشین شما دیده میتونین کامپیر کرده میتونین دیگه اینجا با شما خودتون بخیر بیاین این پروداکت ها رو کلش میتونین اینجا کلیک کنین ببینین که در LAN Access Switches کدام سویچ هاست و تفاوت‌های زیاد چی است دیگه میتونین که این کار شما اینجا معلومات داشته باشین میگه شما چه رقم سویچ میخواین نیو سویچ ماژولر میخواین یا فیکس میخواین من میگم که فیکس میخوایم که داش ماژول نخوره برای ما باز لیست میده که در فیکس اینی است اینجا کم شما سعی کنین سویچ سلکتر داریم مارس چالش مچ میدگیش پروموشن سیسکو اینی بسیار بدرتان میخوره سویچ سلکتر بسیار بدرتان میخوره سویچ سلکتر هی است که ریکوایرمنت تان پرسان میکنه صحیح و کامپیر میکنه شما چی کار دارید مثلا شما با کجا کار دارین سویچ مثلا میگم که من سویچ کار دارم به طور مثال اول یه سری کامپیر کرده میتونن که اینی چقدر اینترفیس داره چقدر بک پلین داره چطور و چنان صحیح یعنی کلش اینجا مکمل نوشته کردگی است من میگم که what type of switch do you need من میگم که ما با انترپرایز کار دارم با دفتر ما کار دارم نتورک کلان کار دارم نیو سویچ کار داری یا اپگرید میگم نیو سویچ کار دارم خب بسیار خوب برای کجا کار داری اکسس کار داری یا کور میگم مثلا با اکسس کار دارم برای کمپس کار داری یا برانچ کار داری و دفترهای صاحبی دارم نمی کمپس کار دارم بسیار خوب میگه که what are your access connectivity needs صحیح access connectivity چی باشه فایبر باشه گیگابیت باشه دیجیتال بیلدینگ باشه میگم مثلا میگم که باشه let's say فایبر اینترنت داشته باشه خب چقدر سرعتش باشه 40 جی باشه 10 جی باشه میگم برو دیگه مثال ما 10 جی بی بس است بسیار خوب میگه اینا نظر به چیزی که تو گفتی این مدل ها به دردت میخوره من میگم که خو گپ است یعنی من امیره 1 جی کار دارم و این میگه 1 جی کار داری نیام کارت میه نیام این مدل ها کارت میه میگم نه امی فایبر کار ندارم این میره من گیگابیت اینترنت کار دارم صحیح و 1 جی بی بسم است زیاد کار ندارم صحیح و ایره میخوایم که چی باشه iOS کانفیگرش کنم طریق iOS کانفیگرش کنم دیگه کامیشن کار ندارم میگه خیلی این چیزی کار داری این بسیار تو سهولت ها هست ایره نمیشه کسی براتون در دقیقه درس بده خودتون میشه که بیاین بسیار مشکلاتتان حل میشه ریسلر است کانتکت است چطور چنان است اوکی سو فهمیدیم ما شما لرنینگ سنتر رفتیم سرتیفیکیشن فهمیدیم سافت دانلود کامیونیتی این بر سپورتش است این گپایی بود که ما شما کاور کردیم در این درس خود یعنی کل خصوصیاتش اینجا مکمل نوشته است که چی میکنه او چی داره ای چی نداره کمک وقتتان بتین بیاین ببینین اینجا را بسیار بدرتان میخوره آشنایی داشته باشین از تکنولوژی های جدید بسیار براتون خوب است خب یک کار میکنیم که ویدیو ما دور به دراز شد این ویدیو را اینجا استاپ میکنیم بخیر باز در ویدیو بعدی میریم بخیر به طرف کتاب خود و درسای خود آغاز میکنیم دیگه تشکر از همتان یک براتون بگیم که شماره تلفن یعنی با تماس از طریق تلفن کمک مشکلات است کسایی که با تماس میشن موضوعاتی که نوشته میکنن ببخشید که من دیر بعد چک کرده میتونم فیسبوکی گفاره اگر به کدام پیام کسی جواب ندادم هدف از کدام به احترامی نیست فقط مشکلات است و مصروفیت است بخیر ان شاء الله میبینم و تشکر از سهاماتتان یک کار کنین بخیر که در کانال یوتیوب کلتان برین بخیر همونجا سابسکرایب کنین که سابسکرایبر تعدادش زیاد شده برای ببینیم که چقدر ما یعنی ما ببینیم که وقتی تعداد علاقمندا یا کسایی که استفاده میکنه زیاد است با اون ترتیب ما کوشش میکنیم زیادتر وقت برای بتم دیگه در یوتیوب حتما شما سابسکرایب کنین که من تعدادتان برای من معلوم شوه بر ارتباط و چقدر تعدادتان زیاد شوه باز ما میتونم که بیشتر کوشش میکنم ویدیوها رو بیشتر براتون اونجا جابجا کنم دیگه بخیر و ان شاء الله با تماس هستیم تشکر از وقتتان کلتان دوست دارم خدا هم ما شما را در حفظ و پناه خود داشته باشه وقت خوش خدا حافظ فعلا